کعبه رو با خاک یکسان کرد. 2 تا ورژن از اسلام مردم میدیدن. من ببین چجوری این تئوری خلافت و اینا سازماندهی کردن برای مردم بدبخت که بعد 1400 سال هنوز متاسفانه دامنگیر برادران ماست. عبدالملک مروان اومد یه کاری انجام داد. عبدالملک فهمید من برای اینکه بتونم خلافت رو در شام نگه دارم بین خودمون باید چند تا کار کنم. اول باید با آل ابی سفیان اعلام براءت کنم، یه خورده از اینا فاصله بگیرم. همه اموی ان، بنی امیه، اینا پسرعموان، اینا بچهای مروانن، کلی هم از هم کشتن. به وقتش میرسه بهتون توضیح میدم. اولا یه اعلام براءتی بکنم. 2 اشتباه معاویه رو تکرار نکنم. معاویه فقط تو شام حدیث جعل میکرد که بتونه این پایتخت رو حفظ بکنه. چیزایی میگفت که وقتی به مرغ پخته میگفتی خندش میاد. تو مدینه میشنیدن میزدن تو سرش، گفتن ببین چرت و پرتای نقل کرد. متاسفانه قانونی که خلیفه دوم گذاشته بود که منع میکرد نقل حدیث رو، چی شده بود؟ توی مدینه و کوفه خفقان اگر شما حدیث نقل میکردی باید برخورد میشد، شام اوپن آزاد، هر کاری دلشون میخواد میتونستن بکنن. این باعث شد که اصلا 2 تا ورژن از اسلام مردم میدیدن. عبدالملک مروان متوجه این شده، پسر مروان یه سال هم خودش نتونست خلافت کنه، کشتنش، بچهای معاویه کشتنش. و عبدالملک اومد سر کار، این خلأ متوجه شد، اومد چیکار کرد؟ گفت من یه نفر مدنی باید وردارم بیارم حدیث بگه، نه شامی. اومد سرمایه گذاری کرد روی کی؟ روی یکی از همین افراد اسم شهاب الدین زهری. اینو برداشت آورد که واقعا هزاران حدیث نقل کرد و جعل کرد و ساخت. کار عجیب غریب میگه. مثلا خیلی جالبه، روایتش میخونین، حالا چند تاش امشب براتون میخونم ببینید چجوری این تئوری خلافت و اینا سازماندهی کردن برای مردم بدبخت که بعد 1400 سال هنوز متاسفانه دامنگیر برادران ماست. بعد 1400 سال براتون بخونم اصلا تعجب میکنه. مکه افتاده بود دست عبدالله ابن زبیر یا شهاب الدین زهری. روایت جعل میکرد که 3 تا مسجدن خیلی مهمن. کی گفته فقط مسجد الحرامه؟ مسجد الاقصی هم هست. از قضا اون سنگی که پیامبر پاشو گذاشت قبة الصخره به معراج رفت، ارزشش با خونه کعبه یکیه. همزمان سیستم توریستی گردشگری عبدالملک مروان به جای حج توریسم بیت المقدس برقرار کرد. میگفت داداش این ور نرید، این طرف برید. چرا؟ چون نگران بود. میگفت اینا اگر برن به مکه که دست آل زبیر افتاده، فرصتی فراهم میشه که این شامیایی که هیچی از این ور نمیدونن یهویی مواجه میشن با کلی دروغ، از بیخ و بنیان میریزن به هم. اینجوری هم بود دیگه، تو موارد متعدد من همین شبای گذشته نقل کردم. طرف میرسه شروع میکنه فحش دادن به اهل بیت. ببین با خودش میگفت اینا کافرن. روایت‌های جعل شده اینو شنیده بودن که اصلا لله و لرسولهی فحش میدادن به اهل بیت، لعن میکردن و تعجب میکردن که چرا دستگاه خلافت علنی با اینا برخورد نمیکنه. ادیایی میرسید به ما اصلا میدید چقدر مؤدب، چقدر مهربون، با آیات قرآن داره من بحث میکنه، هیچ کدوم نمیتونم جواب بدم. بابا اینقدر عجیب که من تو شام حضرات خارجی جا زدن وقتی کاروان اسرا رو بردن. وقتی برگشت میبینه عجب داره با اذان با ما مناظره میکنه، با آیه قرآن داره با ما مناظره میکنه، میریختن به هم. پس این خطر بود سمت مکه برن. سریع جناب شهاب الدین زهری کامپیوترشو در آورد و 2 تا روایت تایپ کرد و داد بیرون. پرینت گرفتن. بعد یک نظامی داشتن، یک سیستمی داشتن، سیستم قوالها و نقالها. اینا شروع میکردن پخش کرد. بخشنامه حکومتی میشد میرسید دست تمام امام جماعت ها. افرادی داشتن پول میگرفتن، اینا تو کنجا و زاویه ها تو مساجد میشستن، مردم دور خودشون جمع میکردن، میگفت بیا براتون تعریف کنم. اینو پیغمبر شنیدم، اینو کی شنیدم، اون کی شنیدم. یعنی اینا اراده میکردن تو چند وقت بعد مثلا میدید کمتر از 6 ماه کل یه مطلب پیچیده همه جا. خطر این بود که اینا مواجهه با دستگاه رسانه‌ای مدینه پیدا نکنن، مکه پیدا نکنن، با عراق که اصلا دشمن خونی ان با هم شامیان. عبدالملک آدم مقتدری بود. اصلا تعریف مسلمان اسلام رو تو مکتبش در زمان این انجام شد برای اهل سنت. تا قبلش اصلا کلمه مسلم خیلی رواج نداشت، میگفتن مؤمن یا مهاجر. میخواستم بگم میگفتم مؤمن. این اومد تعریف. سکه ضرب کرد، دینار، درهم، سر و سامون داد به خیلی چیزا. از نظر جغرافیای سیاسی و نظامی تا مرزهای چین حکومت اسلامی رفت، تا مرزهای چین و اصلا هم کوتاه نمی اومد. شما این تو برخورد با عبدالله ابن زبیر کیو میذاره مسئول که برو اونجا رو جمع کن؟ حجاج ابن یوسف. حجاج هم اومد، رفتن اون بلندی منجنیق گذاشتن، کعبه رو با خاک یکسان کرد. اومد حجرالاسود رو 4 تیکه کرد. آقا دیگه همه کف کردن، گفتن این دیگه چیه؟ عبدالله ابن زبیر رو مثل، چون امام حسین فرمودن میگه مثل گوسفند تو کسی که تو مکه سر بریده خواهد شد. اینجا سر برید، هر کی اونجا بوده قتل عام کرد. خبرش یه جوری پیچید میگه اصلا کوتاه نمیاد، قتل عام. اما کاردان آوردنش، میگن آقا خوب از نظر سیاسی بالاخره مرزا رو تا اونجا برد و سر و سامون داد و خیلی روی این تاکید داشت. دقت بفرمایید تو حوزه خلافت من یک ورژن از دین باید بره بیرون. ورژن مورد تایید دستگاه حکومت
حکومت، نه ورژن های دیگه که میخواد توی مدینه و مکه و عراق اینا بزنه بیرون. سر سامون دادن به قرآن رو باید اینجوری بخون، با این لهجه که من میگم باید بخونید تا این جزء حتی وارد شد. ابن خلدون میگه عبدالملک ابن مروان از خلفای بنی امیه و عرب و جهان اسلام است. او در امور مملکت به سیره خلیفه دوم عمر ابن خطاب عمل مینمود. ابن تقتقی میگه عبدالملک مروان اولین کسی بود که مردم را منع کرد از امر به معروف. امر به معروف ممنوع اعلام کرد تو حوزه حکومتیش. شما حق نداشتی به این نفر بگی که آقا این کار درست انجام بده. حالا امام حسین میگه من برای چی قیام کردم؟ امر به معروف و نهی از منکر. مسئولیت پذیری اجتماعی رو باش برخورد کرد. میگه شما حق ندارید این کارو. هر چی من حکومت میگم اصلا به شما ربطی نداره. اولین خطبه که به خلافت رسید این جملهشه: شما دیگران را به تقوا فرا می‌خوانید اما خود را فراموش می‌کنید. به خدا سوگند از این پس کسی مرا به تقوا فرا بخواند گردن او را قطع خواهم کرد. همه مردم هم گفتن والله بالله گردن را قطع خواهد کرد. دیدیم یه ترس فراگیری توی جامعه رو حاکم کرد. مردم انتظارشون بوده تو حاکم اسلامی، این مردمی ان که حکومت امیرالمومنین تو ذهنشونه، که شبیه ساده ترین افراد زندگی. تو چه وضعش؟ این چه وضع خونه زندگیته؟ چرا بالا شهر زندگی می‌کنی؟ بیخود می‌کنی بالا شهر زندگی بکنی؟ تو باید یه پایین زندگی بکنی. پیامبر ما اینجوری نبوده. علی ابن ابی طالب نه به عنوان امام، به عنوان خلیفه اینطوری نبوده. این از کجا تو در آوردی؟ در پاسخ چنین چیزی رو از ما نخواهید که خود به آن عمل نمی‌کنید. گفت هر ما خودتون مثل بدبخت بیچاره زندگی از منم بخواید. من دوست دارم اینجوری زندگی کنم. به شما هیچ ربطی نداره. فرمایشی دارید شمشیر. همین که هست.